الو. بفهم. کجایی؟ تویی؟ دلیل نمیبینم بخوام به جواب پس بدم. میگم کجایی؟ تو خیابونم. چی میگه؟ کی بود؟ صدای کی بود اون؟ صدای دوستمه. تو دیوونه شدی؟ تو خیابونم. بده گوشیو بهش. میگم بده گوشیو بهش. نمیدم. تو چی کار داری؟ برای چه زنگ زدی؟ کی به تو گفت زنگ بزن؟ نرو رو مخ من. میگم گوشیو بده بهش. اعصاب جفتمون میریزی به هم. بس دیگه. تموم شد. به گند کشیدی زندگی. الو. بگو چیکار تو کی پسر خوب؟ چیکار داری؟ کی اسم تو بگو. نباید زنگ بزنی. من چی کردم؟ من زنگ عشقم کشید زنگ بزنم. عشقم زنگ زدم. نباید به این خط زنگ بزنی. خودتو معرفی کن بابا. تو کی؟ چیکار داری؟ من کیم آخه؟ لاتیشو بلوم نده پسر خوب. میگم کی؟ با آدرس بده من میام. با بگو من بیام. ببین پسر خوب فکر نکن ترسیدم ازش بپرس بهت میگه من کیم یه کمی با ادب باشه آخه خاک پاتم صداتو بیار پایین پشت گوشی همه لاتم نونی که دستاشو گرفتی الان پیششی داری تعصبشو پیش کی میکشی پسر خوب طرف صحبتم خودتی ببین تو گوش کن بعدش هرچی تو میگی ببینم تو هم مثل من میکنی هر کاری واسه اون از عمرت میکنی تا که بکاری پای اون هرچی بخواد یک دو سه براش اوکی میکنی داداشیاتو چی به خاطرش ول میکنی سر نیاز اون زدی تو هر خلافی یا که نخوای اشتباهاتشو کنی تلافی بلدی زندگی تو به بازی با لبخندش هواشو داشته باشی حتی وقتی قهر کردش ببینم تو اصلا داری وجودشو که کاری کنه با تو بدی تو اونشو اگه نباشی بچسبن یه جا بهش شبشو خیابونو میبندی به خاطرش بلدی مثل من بسوزی تو آتیشش بشی خونه باده عشق رفیق پاپریکش ها همه جوره هستی پای کاراش تناش میذاری یا که نمیری هر جا باهاش خودش میدونه که یه روانی این بره خطه ببین میکشمت اگه بخوای بزنی دست به شلوزم با اشارش میریزم کل شهر رو به هم تو گنده تر از تو آشم نمیخورن به من نه نمیدونم چه روزایی با تو داشته ولی خاطراتشو پیش من جا گذاشته اون خوب میدونه خودش که من چی میگم خدا نکنه که شما رو پیش هم ببینم خیابونم. دیوونه شدی؟ که کاری کنه با تو بدی تو اونشو کی به تو گفت زنگ بزنی؟ اگه نباشی بچسبن یه جا بهش هرچی بخواد یک دو سه براش اوکی میری رو مخ من اعصاب جفتمونو میریزی به هم میدونی بعضی وقتا یه چیزی به اسم غرور مانع خیلی از کارا میشه نمیدونم به کی کجا بد کردم که این تاوانشه شبای سختی بود خب اون رفته بود دیگه تموم شدش بینمون هرچی بود ولی دمش گرم هرکی ازش پرسید میگفت سر مسائل شخصی بود بحث این ارفانی خودش خواسته پیشت مونده بحث این ارفانی خودش خواسته پیشت مونده خودش میدونه که خوشحالیش آرزومه من به درک افتادم از چشاش حداقل تو مثل یه مرتباشو داشته باش اون یه دن دست نخواد اذیتش کنی با من طرفی اگه اذیتش کنی شبای دلتنگیش نذار خراب بشه حالش با این که میدونم میرسه عقب دارش شاید چند سال باید ببینه و ندونم شده چند سالش اما اصلا تو هم میای بریم مرسی